ساده صابوندار چرا خدا؟ اینو فرناش سیبیل امواجه رو بگیم خوش رمزه ما همه جوری داریم اینا چه سعید خورده 80 سیلیکونی هم دارم şalını ağlı. دویستش هم آب باشه داشت معلوم بود یه خوش
بری خونه الان خوشت میده. علیه این نمیشه پیدا کنم من نمیدونم بعض رو میگم چون میگم دوستان خیلی من عوض ابوالفضل این بر مشهرام دخمن این بر مشهرام اشکی نداره آبی براش الان بگیم چه این میوه اینجا نمی‌اومدی که تو دیگه خودت اینجا یه جا بود
Ne diyor mu?